واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت 12. چرا نابرد رنج گنج میسر نمیشه؟ باید گوشهای شما رو تیز کنه. خطای قبل از اینکه اوضاع بهتر بشه بدتر میشه. چند سال پیش در سفر به کورسیکا، جزیره متعلق به فرانسه در دریای مدیترانه، بیمار شدم. علائم بیماری برام جدید بود و درد اون روز به روز بیشتر میشد. آخر سر تصمیم گرفتم به یه مرکز محلی درمانی برم. دکتر جوانی من رو معاینه کرد، به شکمم ضربه زد، شونه ها و زانوهام رو فشار داد و بعد به مهره پشتم ضربه وارد کرد. نسبت به تشخیصش تردید داشتم، اما کاملا هم مطمئن نبودم و به همین خاطر به روش عجیب معاینش تن دادم. برای اتمام کار دفترچه یادداشت خود رو بیرون آورد و گفت آنتی بیوتیک، این قرص رو 3 بار در روز بخور، اما پیش از اینکه اوضاعت بهتر شه بدتر میشه. منم که از این درمان جدید خوشحال بودم، با نسخه در دست به هتل برگشتم. دردم بدتر و بدتر شد، درست همونطور که پزشک پیش بینی کرده بود. احتمالاً پزشک میدونسته که دقیقاً مشکلم چیه. اما وقتی بعد 3 روز دردم بهتر نشد بهش زنگ زدم. گفت مقدار مصرف دارو به 5 قرص در روز افزایش بده. احتمالاً درد تو مدت بیشتری باقی میمونه. بعد از 2 روز تحمل درد طاقت فرسا بالاخره با آمبولانس هوایی بین‌المللی تماس گرفتم. دکتر سوئیسی مشکل رو آپاندیس تشخیص داد و به سرعت جراحی شدم. بعد از عمل پرسید چرا انقدر صبر کردی؟ اوضاع دقیقاً همون گونه بود که اون پزشک پیش بینی کرده بود. به همین خاطر بهش اعتماد کردم. دکتر گفت تو اسیر خطای قبل از اینکه اوضاع بهتر بشه بدتر میشه شدی. دکتر کورسیکایی هیچ حدسی درباره مشکلتون نداشت. درست مثل خیلی از کسایی که خارج از شیفت خودشون در فصل پربازدید در یه منطقه توریستی کار میکنن. یا این مثال دیگه، کفگیر یه مدیر عامل به ته دیگ خورده. فروش محصولات به حداقل رسیده. فروشندگان بی‌انگیزه‌اند. فعالیت‌های بازاریابی بدون هیچ دلیل مشخصی راکت شده. در اوج 30 سال او یه مشاور استخدام میکنه. این مرد به ازای دریافت $5000 در روز اوضاع شرکت رو بررسی میکنه و سپس یافته‌های خودش رو ارائه میده. میگه بخش فروش شما هیچ برنامه‌ای نداره و جایگاه شرکتتون به درستی مشخص نیست. وضعیت کمی پیچیده است. من میتونم اونو برایتون درست کنم، اما نه یه شبه. اقدامات باید با حساسیت انجام بشه و به احتمال فراوان پیش از اینکه فروش پیشرفت کنه افت میکنه. مدیر اون مشاور رو استخدام میکنه. 1 سال بعد فروش باز هم افت میکنه و همین ماجرا سال بعد هم اتفاق میفته. مشاور بارها تاکید میکنه پیشرفت شرکت بسیار مطابق پیش بینی هاشه. وقتی افت فروش برای سال 3 ادامه پیدا میکنه، مدیر مشاور رو اخراج میکنه. خطای قبل از اینکه اوضاع بهتر شه بدتر میشه در واقع یه عامل انحرافی و یه شاخه از خطای تاییده. اگه مشکل وخیم‌تر شه پیش بینی درست از آب در میاد. اگه اوضاع برخلاف انتظار بهتر شه مشتری بازم راضی و متخصص میتونه اونو به مهارت خودش نسبت بده. در هر صورت اون برنده است. فرض کن رئیس جمهور یک کشوری و کوچکترین فکری برای ادارش نداری. چیکار میکنی؟ پیش بینی میکنی. میگی سالهای سختی پیش روه. از شهروندانت میخوای کمربندها رو محکم ببندن و بعد قول میدی بعد از گذر از این مرحله حساس تصفیه، خالص سازی و بازسازی اوضاع بهبود پیدا میکنه. غالباً اشاره به شدت و مدت این دوره نمیکنه. بهترین نمونه از موفقیت این راهکار در مسیحیت مشخصه. پیروان واقعی اون معتقدن
پیش از اون که بتونیم بهشت رو روی زمین تجربه کنیم جهان باید نابود بشه. بلایا، سیل، آتش سوزی و مرگ همه جزئی از یک نقشه بزرگترن که باید اتفاق بیفتن. این پیروان وقوع هر تغییر منفی در اوضاع رو تأییدی بر این پیام میدونن و هر پیشرفت رو هدیه‌ای از سوی خدا میانگارن. در نتیجه اگه کسی بگه قبل از اینکه اوضاع بهتر بشه بدتر میشه، باید گوشات تیز باشه. اما حواست باشه شرایطی هم وجود داره که ابتدا نزول میکنن و سپس بهتر میشن. مثلا تغییر زمینه شغلی در ابتدا نیاز به زمان داره و معمولا منجر به کاهش حقوق میشه. سازماندهی مجدد یه تجارت هم زمان بره، اما در تمام این موارد به سرعت میشه متوجه شد این اقدامات مؤثرن یا نه. اهداف ما مشخص و قابل بررسی هن. پس بیش از این که دنبال بهشت باشی به اهدافت نگاه کن. بخش انگلیسی، بخش 12. Why no pain no gain should set alarm bells ringing. The it'll get worse before it gets better fallacy. A few years ago, I was on vacation in Corsica and fell sick. The symptoms were new to me, and the pain was growing day by day. Eventually, I decided to seek help at a local clinic. A young doctor began to inspect me, prodding my stomach, gripping my shoulders and knees, and then poking each vertebra. I began to suspect that he had no idea what my problem was. But I wasn't really sure, so I simply endured this strange examination. To signal its end, he pulled out his notebook and said, "Antibiotics. Take one tablet 3 times a day. It'll get worse before it gets better." Glad that now I had a treatment, I dragged myself back to my hotel room with the prescription in hand. The pain grew worse and worse, just as the doctor had predicted. The doctor must have known what was wrong with me after all. But when the pain hadn't subsided after 3 days, I called him. "Increase the dose to 5 times a day. It is going to hurt for a while more," he said. After 2 more days of agony, I finally called the International Air Ambulance. The Swiss doctor diagnosed appendicitis and operated on me immediately. "Why did you wait so long?" he asked me after the surgery. I replied, "It'll happen exactly as the doctor said, so I trusted him." "Ah, you fell victim to the it'll get worse before it gets better fallacy." That Corsican doctor had no idea. Probably just the same type of a stand-in you find in all the tourist places in high season. Let's take another example. A CEO is at his wit's end. Sales are in the toilet. The salespeople are unmotivated, and the marketing campaign sank without a trace. In his description, he hires a consultant for $5,000 a day. This man analyzes the company and comes back with his findings. Your sales department has no vision, and your brand isn't positioned clearly. It's a tricky situation. I can fix it for you, but not overnight. The measures will require sensitivity, and most likely, sales will fall further before things improve. The CEO hires a consultant. A year later, sales fall, and the same thing happens the next year. Again and again, the consultant stresses that the company's progress corresponds closely to his prediction. As sales continue their slump in the 3rd year, the CEO fires the consultant. A mere smoke screen, the "it'll get worse before it gets better" fallacy is a variant of the so-called confirmation bias. If the problem continues to worsen, the prediction is confirmed.
If the situation improves unexpectedly, the customer is happy and the expert can attribute it to his prowess. Either way, he wins. Suppose you're president of a country and have no idea how to run it. What do? You predict difficult years ahead. Ask your citizens to tighten their belts, and then promise to improve the situation only after this delicate stage of cleansing, purification, and restructuring. Only after this delicate stage of cleansing, purification, and restructuring. Naturally, you have the duration and severity of the period open. The best evidence of this strategy's success is the religious zealot who believes that before we can experience heaven on earth, the world must be destroyed. Disasters, floods, fires, death, they are all part of the larger plan and must take place. These believers will view any deterioration of the situation as confirmation of the prophecy and any improvements as a gift from God. In conclusion, if someone says it'll get worse before it gets better, you should hear alarm bells ringing. But beware, situations do exist where things first dip, then improve. For example, a career change requires time and often incorporates loss of pay. The reorganization of a business also takes time. But in all these cases, we can see relatively quickly if the measures are working. The milestones are clear and verifiable. Look to these rather than to the heavens.